ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبوف. گفتار سیوم. توحید. سپاس از خدا ایزدی رهنمای که از کاف فنون کرد گیتی بپای. یکی کش نه آزو نه انباز بود، نه انجام باشد نه آغاز بود. تنی زنده را در جهان جای از اوست، خون چرخ گردنده بر پای از اوست. از آن پیش کاورد گیتی پدید، همه هرچی بود خواست دانست و دید. ز گردون شتاب و ز هامون درنگ، ز دریا بخار و ز خورشید رنگ. پدید آورد نیک و بد خوب و زیشت، روان داد و تن کرد و روزی نوشت. چنان ساخت هر چیز بندازه خویش، کز آن ساختن کم نیامد نبیش. چی تاری چی روشن چی بالا چی پست، نشان است بر هستیش هرچی هست. نه جای تهی گفتن از وی رواست، نه دیدار کردن توان کو کجاست. مدان از ستاره به او هیچ چیز، نه از چرخ و نه از چار گوهر انیز. که هستند چرخ و زمان رامی او، نجوید ستاره مگر کامی او. نگاری کجا گوهر آرد همی، نباشد جزان که او نگارد همی. بکارش درون نیست چونو چرا، نپرسند از او او بپرسد ز ما. نه از بحر جای است بر عرش راست، جزان است که از برش فرمان رواست. بزرگیش ناید به وهم اندرون، نه اندیشه بشناسد او را که چون. نبود چیز از آغاز او بود و بس، نماند همیدون جز او هیچ کس. چنان چون مرو را کسی یار نیست، چو کرداری او هیچ کردار نیست. همه بندگانیم در بندی اوی، خنک آنکه دارد رهی پندی اوی. در نعت نبی علیه السلام. ثنا باد بر جان پیغمبرش، محمد فرستاده و رهبرش. که بود بر دری دین یزدان کلید، جهان یکسر از بحر او شد پدید. بدو داد دادار پیغام خویش، بپیوست با نام او نام خویش. ز پیغمبران او پسین بود درست، ولیک او شود زنده زیشان نخست. یکی تن و او خلق چندین هزار، برون آمد و کرد دین آشکار. ببرد از همه گوی پیغمبری، که با او کسی را نبود برتری. خبر زانچه بگذشت یا بود خواست، ز کس ناشنیده همه گفت راست. به یک چشم زد از دل سنگ سخت، به معجز برآورد نوبر درخت. دل دنیی از دیو ببیم کرد، مهی آسمان را بدو نیم کرد. ز هامون به چرخی برین شد سوار، سخن گفت بر عرش با کردگار. گهی رستخیز آب کوثر وراست، لوا و شفاعت سراسر وراست. مرندامش ایزید یکایک ستود، هنرهاش را بر هنر برفزود. ورا بود به معراج رفتن ز جای، به یک شب شدن گرد هر دو سرای. از هر فرشته بودش پایگاه، بود از قاب قوسین به یزدانش راه. سرافیل
هم رازش و هم نشست، براق اسب و جبریل فرمان پرست. همیدونش بر ساق عرش است نام، نبی معجز او را زید پیام. به چندین بزرگی جهانداری راست، بدو داد پاک این جهان او نخواست. نمود آنچه بایست بر خوب و زیشت، رهی دوزخ و راه خرم بهشت. چنان کرد دین را به شمشیر تیز، که هذیان بود بیش تا رستخیز. ز یزدان و از ما هزاران درود، مرو را و یارانش را برفزود. در ستایش دین. دل از دین نشاید که ویران بود، که ویران زمین جای دیوان بود. نگه دار دین آشکار و نهان، که دین است بنیاد هر دو جهان. پناهی روان است و دین از نهاد، کلیدی بهشت و ترازوی داد. دری رستگاری ورا از خدای، رهی توبه و توشه آن سرای. ز دیو ایزدی و از فرشته نوید، ز دوزخ گداز و ز فردوس امید. رهاننده روزی شمار از گداز، دهنده به پولی چنیوت جواز. چراغ است در پیش چشم خرد، که دل ره به نورش به یزدان برد. روان راست نو خلده از بهشت، که هرگز نفرسوده گردد نزیشت. رهی دین برد هر که دانا بود، به در آن درآید که کانا بود. جهان را نه بر بیهوده کردند، تو را نه از پی بازی آوردند. سخنهای ایزید نباشد غزاف، رهی دهریان دور بفکن ملاف. بدان کس چی بود که این جهان آفرید، همان چون شب و روز کردش پدید. چرا باز تیره کند ماه و تیر، زمین در نوردد چون آمد دبیر. دمی سور بشناس و انگیختن، روانها به تنها برامیختن. همان کشتن و مرگ روزی شمار، زمین را کی سازد بدل کردگار. زمان چیست بنگر چرا سال گشت، الف نقطه چون بود و چون دال گشت. تن و جان چرا سازگار آمدند، چی افتاد تا هر دو یار آمدند. همه هست در دین و زینسان بس است، ولیک آگه از رازشان کم کس است. اگر کژ و گر راست پویندند، همه کس رهی راست جویندند. ولیکن درست آوریدن بجای، مران را نماید که خواهد خدای. رهی دین به پایار خود چون سزاست، که گیتی بدین آفریده است راست. همه گیتی از دیو پرلشکرند، ستمگارتر هر یک از دیگرند. اگر نیستی بندشان داد و دین، ربودی همه این از آن از این. به یزدان بدین راه توان یافتن، که کفر است از او روی برتافتن. بدو نیک را هر دو پاداشن است، خنک آنکه جانش از خرد روشن است. از این پس پیامبر نباشد دیگر، به آخر زمان مهدی آید بدر. بگیرد خط و نامه کردگار، کند رازی پیغمبران آشکار. زی کوچک جهان رازی دینی بزرگ، کشاید خورد آب با میش گرگ. بیدارد جهان بر یک دینی پاک، برآرد ز دجال و خیلش هلاک. همان آب گویند که آید پدید، دری توبه را گم بباشد کلید. رسد ز آسمان هر پیامبر فراز، شوند از پی مهدی اندر نماز. سوی خاور آید پدید آفتاب، هم آتش کند جوش طوفان چو آب. از آن پس شگفتی دیگر گوناگون، بس افتد جهاندار داند که چون. تا آنچه از پیامبر رسیدد به گوش، به فرمان به جای آر و آن را بکوش. بر اسب گمان از رهی بیش و کم، مشو کد به دوزخ برد بافدم. به دست آور از آب حیوان نشان، بخور زو و پس شاد زی جاویدان. سری هر دو ره راست کن چپ و راست،
از آن ترس کانجا نهیب و بلاست. و از آن بانگ کاید در آن ره گذار، که ره دین مرین را و آن را بدار. بشین راست با هر کس و راست خیز، مگر رسته گردی گهی رسته خیز. در نکوهیدن جهان. جهان ای شگفتی به مردم نکوست، چوبینی همه درد مردم از اوست. یکی 5 روزه بهشت است زیشت، چی نازی بدین 5 روزه بهشت. ستاننده چابک ربایست زود، که نتوان ستد باز هر چو ربود. سرایست بر وی گشاتد 2 در، یکی آمدن را شدن زان بدر. نه آن کاید ای در بماند دراز، نه آن را که رفت آمدن هست باز. چو خانست بر ره که هر کس ز پیش، شود زود چون خورد و از او بهر خویش. بوته هست گویا میانش اهریمن، فریبنده دلها به شیرین سخن. هر آن کش پرستد بود بت پرست، چی با او چی با دیو دارد نشست. چو چابوک دست است بازی سیگال، که در پرده داند نمودن خیال. 2 پرده بدین گنبد لاجور، ببندد همی گه سیه گاه زرد. به بازی همه زین 2 پرده برون، خیال آرد از جانوری گوناگون. بوته شو تن از رشک و جانش زیاز، 2 دست از امید و 2 پاز از نیاز. دل از بیوفایی و تب از نهیب، رخان از شکست و زبان از فریب. 2 گونه همی دم زند سال و ماه، یکی دم سپید و یکی دم سیاه. بر این هر 2 دم کو برارد همی، یکایک دمی ما شمارد همی. اگر سالیان از هزاران فزون، در او خرمی ها کنی گوناگون. به باغ 2 در ماند اربینگری، کز این در درآیی و زان بگذری. بر او جز نکوهیش سزاوار نیست، که آنکه آفریدش سبکبار نیست. کنون چون شنیدی بدو دل مبند، وگر دل ببندی شوی در گزند. رزم پهلوان. گرشاسپ با اژدها و کشتن اژدها. زدش بر گول و کام و مغزش بدوخت، ز پیکان به زخم آتش اندر فروخت. چو بفراخت سر دیگری زد به خشم، ز خون چشمه بگشادش از هر 2 چشم. دمید اژدها همچو ابر از نهیب، چو سیل اندر آمد ز بالا به شیب. به سینه بدرید هامون ز هم، سپر در ربود از دلاور بدم. زدش پهلوان نیزه بر ظفر، سینانش از قفا رفت یک رش بدر. دمی اژدها شد گسسته به درد، برافشاند با موج خون زهر زرد. به کام اندرش نیزه آهنین، بدندان چو سوهان بیازد بکین. به گرزی گران یاخت مردی دلیر، در آمد خروشنده چون تند شیر. بدان سان همی زدش با زور و هنگ، که از کوه به زخمش همی ریخت سنگ. سر و مغزش آمیخت به خاک و خون، شد آن جانوری کوهی جنگی نگون. همه جوشنش زان دم و زهری تیز، بجوشید و بر جای شد ریز ریز. زمان بیفتاد بیهوش و رای، چو آمد به هوش راست بر شد به جای. بغلطید پیش گروگر به خاک، همی گفت کی داد فرمای پاک. زی توست این توانی من از زور نیست، که به تو مرا زور یک مور نیست. هم از زور و فر و توان و بهی، تو دادی و آن را که خواهی دی. سواران او
همه بان دیدگاه بری دیدمان دیده مانده برا. سمندش بدیدند که از تنگ کوه بیامد دوان و از دویدن ستوه. تنی زرگون کرده سیمین ز خی کشان زین و برگستوان زیر پی. گمانشان چنین بود که شد گرد گیر سریشکش همه خون شد و رخ زریر. فتادند بر خاک بیهوش و تیو همی داشتن از غم دل غریو. دیژم دیدبان گفت کی بیهوشان چی گیرید از این اسب و این زین کشان. سپهبد بدامی دمی اژدها اگر ماندی اسبش نگشتی رها. که او اسب اندر تک زور و رگ ز فرسنگ آهو بگیرد به تک. در این سوگ بودند و همه یکسره که گرشاسپ زد نعره از دره. همه آمد آشفته چون پیلی مست به بازو کمان گرز و خنجر به دست. بدان مژده از دیدبان خواست غیو دویدند پیش سپهدار نیو. همه گفت هر کس که یزدان سپاس که رستی تو از رنج و ما از هراس. به آزار باز آمدی تندرست از آن اژدها کین نبایست جست. چون نتوان ز دشمن برآورده پوست از او سر به سر چون رهی هم نکوست. یلی نیو گفت آن که بدخواه ماست چنان باد بیچاره کان اژدهاست. برفتند و دیدند هر کس که دید بر آن دست و تیغ آفرین گسترید. از آن مرز برخاست هر سو خروش ز نظاره کوه و در آمد به جوش. بر آن اژدها و یلی نامدار فزون گیر شد مردم از 100,000. سپهبد همانجا چو آمد فرود شد از رزم ز شادی و بزمی رود. خبر فرستادن گرشاسپ پیش پدر. فرسته برون کرد گرده گزین بدادش عرابی نوند بزین. یکی داشت پیمایی برندراغ به دیدار و رفتار زاغ و نزاغ. سیاه چشم و گیسو فش و مشکدم پری رو و آه و تگ و گورسوم. که اندام مه تازی شد چرخ گرد زمین کوب و دریا بر و رهنورد. به پستی چو کوه و به بالا چو ابر شناور چو ماغ و دلاور چو ببر. از اندیشه دل سبک پوی تر ز رای خردمند رهجوی تر. چو شب بود ولیکن چو بشتافتی به تگ روزی بگذشته دریافتی. به گام شمردی کو از روی زور بدیدی شب از دور بر موی مور. بجستی به یک جستن از روی زم بگشتی بناورد بر یک درم. چو بر آب جستی چو بر کوه راه بر روز از خور افزون شدی شب ز ماه. با او مژده بر چون ره اندر گرفت جهان گفتی از باد تگ برگرفت. چنان شد میانی هوا تیر پوی که چوگان بودش دست و خورشید گوی. همه جست چون تیر و رفتاری تیر ز نعلش زمین چون ز باد آبگیر. فروهشته پشت چون زره بر اینان برافراشته گوش ها چون سینان. همه بست از گرد تک چشم میر همه کافت از شیهه گوشی سپهر. سوارش از او باز ناورد پای مگر بر در شاهی زابل خدای. رسانید مژده به شاهی دلیر که بر اژدها چیره شد نره شیر. ز شادی به او جان برافشاندند با آن مژده بر آفرین خواندند. دهانش ز یاقوت کردند پر دو دستش ز دینار و دامن ز دور. به شبرنگ بر نیز دیبای لعل فکندند و زرینش کردند نعل. چو باران درم ریختن از برش گرفتند در مشک سارا سرش. برفتند نزد سپهبد سپاه کشیدند پس اژدها را برا. ز گردون به هم 20 و از پیل 5 بود از بار آن اژدها زیری رنج.
همه ره ز بس باریان کوهی نیل، ز گردون همه بیش نالید پیل. بزرگان ابا اسرت سرفراز، درفش و سپه پیش بردند باز. ز کوس و تبیره برآمد خروش، جهان شد پر از رامیش و نای و نوش. همه شهر ره بود پرخواسته، به آذین و گنبد بیاراسته. شده کوی و برزن چو باغ ایرم، زبر مشک و در پای ریزان درم. پذیره شد از شهر برنا و پیر، از آن اژدها خیره و از زخم تیر. به صحرا برون چرمش آگندکا، نهادند تا دید ضحاک شاه. بدان خرمی بزم افکند پی، کز آن بزم ما آرزو کرد می. بفرمود که امروز دل شاد کام، همه یاد گرشاسپ گیریم جام. زره دادش و خود و زرین سپر، کلاه و نگین اسب و تیغ و کمر. همان جوشنی خیش و خفتان جنگ، به خروارها دیبه رنگ رنگ. از آن کژدها کشت و شیری نمود، درفش چنان ساخت که از هر دو بود. به زیر درفش اژدهای سیاه، زبر شیر زرین و بر سرش ماه. زمینی همه زابل و بوم و بوست، به او داد و بنوشت عهد درست. جهان پهلوانی مرو را سپرد، و از آن جای لشکر سوی هند برد. مر این داستان را سرانجامی کار، نبیشتند هر کس در آن روزگار. برود و رهی جام برداشتند، به ایوانها نیز بنگاشتند. حدیثی بهوکی با مهراج آسی شد و خبر یافتنی ضحاک. از آن پس چو ضحاک شد باز جای، نشست و نزد جز به آرام جای. شه بود در هند مهراج نام، بزرگ به هر جای گسترده کام. بهو نام خیشه بودش در سپاه، ز دستش به شهر سرندیب شاه. و مهراج هرگاه گفتی که بخت، تو را داد تاجی بزرگی و تخت. توی شاه کنوخ و رای برین، ز هندوستان تا به دریای چین. خدیوی در تیبت و رای هند، توی وان قنوج و دریای سیند. چرا گم کنی گوهر پاک را، دهی هدیه و باج ضحاک را؟ نخرسندی و بردباری ز مرد، همه نیک باشد به درمان درد. بسی بردباری است که از بد دلی است، بسی نیز خرسندی از کاهلی است. نترسم ز ضحاک من روز جنگ، مرا هست از او گر تو را نیست ننگ. میانشان بدین جنگ و پرخاش خواست، سپه نیمه در بهو گشت راست. و مهراج بر شد جهان تنگ و تار، شکستند لشکرش را چند بار. از این آگهی نزد ضحاک شد، ز بس مهر مهراج غمناک شد. نامه ضحاک به اسرت و خواندن پهلوان گرشاسپ را. برا شفت و فرمود تا به حریر، به اسرت یکی نامه سازد دبیر. چو چشمی قلم کرد سرمه ز قار، ببود دیدنش روشن و دیدت تار. شد آن نامه از خط گیتی فروز، دل شب نگارنده بر روی روز. بسانی یک خورد گریان پسر، خروشان و پویان و جویان پدر. بدشت در از شور گم کرده را، ز گرما زبان کفته و رخ سیاه. سری نامه نام جهانبان نوشت، خدایی که او ساخت در خواب و زیشت. سرای چنین پرنگار آفرید، تن و روزی و روزگار آفرید. به یک بند 7 آسمان بسته کرد، بدین گوهران کار پیوسته کرد. زمین ایستاده به باد سپهر، همه گردگردان شده ماه و مهر. دیگر گفت که از گشت چرخیم شاد، که بر ما دری شاد کامی کشاد.
به فرمان ما گشت تاجون نگین، همان شاهی 7 کشور زمین. چنان کهتری دادمان نیک بخت، سپر کرده تن پیش هر کار سخت. کنون خواست در هند کار تباه، که آنجا همه برد باید سپاه. بدین چاره گرشاس باید همه، وگر زود ناید نشاید همه. بگاهی فریستش بسیج مساز، که هست آنچی باید چو آید فراز. زما لشکر و ساز و یاری و جنگ، وزو مردی و کینگزاری و جنگ. چنان کن که از این نامه یک نیمه بیش، نخوانده به وی کو گیرد راه پیش. چنان باز پاسخ رسان بیدرنگ، که آواز باز آید از کوه و سنگ. چون نامه به نامآور اسرد رسید، زمان به اندیشه دم برکشید. به گرشاسپ گفت ای هژبر جیان، چی گویی بدان جنگ بندی میان؟ بیترسم که جای بسیجی زبخت، که هم راه دور است و هم کار سخت. جهان پهلوان گفت ای پرهنر، بجز جنگ و کین من چی خواهم دیگر؟ مرا ایزید از بحر جنگ آفرید، چی پاید که جنگ آمد اکنون پدید؟ چون این یال و بازوی و این زور و برز، نشاید که آساید از تیغ و گرز. سپاهی که جانش گرامی بود، از اون ننگ خیزد نه نامی بود. کسر دیدم من سزای شهی، از این مار فش کردم جاتهی. ولیکن چو کس می نماید به دست، بیترسم که باشد بتر زین که هست. سرانجام با پادشاه به جهان، اگر چند بد باشد و بد نهان. ز فرمان شه ننگ و بیغاره نیست، به هر روی که را زمه چاره نیست. بود پادشه سایه کردگار، به او پادشاهی نه آید بکار. پند دادن اسرت گرشاسپ را. بدو گفت که از بد گمان برگسیل، به اندیشه بیدار کن چشم و دل. چو دانش نداری به کار درون، نباشد تو را چاره از رهنمون. تو درگاه شاهان ندیدستی ایج، شنو پند پس کاری رفتن بسیج. برای این جهان داد ده پادشاست، دیگر مردمی پاک دانای راست. زهر درگهان است بشکوه تر، که از نامداران پرانبوه تر. و درگاه شه نامداران بسند، چو تو نه ولیکن سواران بسند. بدان که از همه چیزها آشکار، بگردد سبکتر دل شهریار. دمی پادشاهان امید است و بیم، یکی را سموم و دیگر را نسیم. چو چرخ است کردارشان گیرد گرد، یکی شاد زیشان یکی پر ز درد. چو رفتی بری شاه پرستنده باش، کمر بسته فرمانش را بنده باش. چنان کن که هر کس که نزدیک اوست، برادی شوند با تو دلسوز و دوست. اگرچه نداری گناه نزد شاه، چنان باش پیشش که مردی گناه. به هر کار بر وی دلیری مکن، مگو پیش او چون همالان سخن. بپرهیز از او بر بد آراستن، هم از آرزوی کسان خواستن. اگر چند گستاخ دارد پیش، چنان ترس از او که از بداندیشی خیش. منه پیش او در تگی خشم پای، چو خشم از تو دارد تو پوزش نمای. زیانش مخواه از پسی سودی کس، به کارش درون راستی جوی و بس. ذکردار گفتار بر مگذران، مگو آنچه دانش نداری در آن. به هر نیکیش دار 300 سپاس، هم اکنون دهیش زو فراوان شناس. به خوبانش بر دیده مگمار هیچ، و از آن ره که فرموده باشد مپیچ. چو چیزش خواهی و مدحت متاب، مبر با تشین خشمش از روی تاب. همه خوی و کرداری او را ستای، همان دشمنش را نکوهیش فزای. بدیل دوستانی ورا دوست دار، مخواه از بنان را که بدخواهی اوست. زی سستی مدانگر بود نیک مرد، که داند چون نیکی بدی نیز کرد. مبین نرمی پشت شمشیری تیز، گزارش نگرگاهی خشم و ستیز. تو از برد باران بدیل ترس دار، که از تون درکین بتر برد بار. مگردان دروغان چی گوید سخون،
و زان چیت بپرسد نهان زو مکن. گرد چیزی اندر خوری شهریار، فزونی بود واید او را بکار. بدو بخش هرچند داریش دوست، که نیز آنچه الفقدی از جای اوست. نباید شد از خنده شه دلیر، نخنده است دندان نمودن ز شیر. چو دریا نماید دوری خوشاب، همه جوی دور را همه ترس عذاب. اگرچه پرستی ورا بیشمار، برو بر مکن ناز و کشی میار. که گر خواهد او چون تو یابد بسی، دید جای و جاهت به دیگر کسی. مزن فالی بد پیش از هیچ سان، بدون نیکی رازش مگو با کسان. هر آنگه که کارت فرمود شاه، در آن وقت هیچ آرزو زو مخواه. چونانش نمای از دل راه جوی، که از وی تو گیری همه رنگ و بوی. به نخچیرگاهی صفی رزم و کین، مگیر از برش دور گام زمین. گر از جاه باشی سری انجمن، تو آنگاه از او دان نه از خویشتن. چی فرهنگ آموزیش نرم باش، به گفتار با شرم و آزرم باش. بدان تا تو با بزم باشی و سور، مگر از پرستیدن شاه دور. چون نزدیک به وی بسته کن چشم و گوش، برو جوز به نرمی زبانی مکش. ز کسهای او بد مران پیش اوی، سخنها جز آن کش خوش آید مگوی. رهی وصف و آرایش و فرش و ساز، ز هر سان که دارد شهی سرفراز. تو زان سان مدار عرضی کار آگهی، که با شه برابر نشاید رهی. که چندین رهی را بی باید گوهر، نگر شاه را چند باید دیگر. ز کهتر پرستیدن و خشکخویی است، ز مهتر نوازیدن و نیکویی است. چون این پند بسیار دارم ز بر، تو گردیده خود فضای دیگر. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار سیوم.